رو بود گرم بازار حسین نه ریاست نه دورنگی نه دغل در کار بود بهر ترویج حقیقت بود پیکار حسین گر نداری دین به عالم لااقل آزاده باشد این و این کلامی نقص می باشد ز گفتار حسین حق و باطل را به خون خویش کرد از هم جدا آره آره تا ابد برجاست آثار حسین اجماعاً صلوات حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام برای ما شما یاد آور شده من حول امرا بمعصیت الله کان عفته لما یرجو و اسرع لما یحذر یعنی کسی که کار را از راه گناه طلب کند امیدش زودتر فوت می شود و از آنچه که می ترسد به آن سریعتر مبتلا می گردد حضرت ابا عبدالله الحسین می فرماید اگر علاقه به ترقی و تعالی اجتماعی داری بکش از مجرای مشروع و صحیح به دست بیاور اگر علاقه به مال و منال دنیا داری هم بکش از مجرای صحیح به دست بیاوری شاهدی کلام امام حسین علیه السلام در تاریخ کربلا نمودار است چنانچه عمر سعد آرزو داشت به کرسی ریاست ری تکیه کند برای رسیدن به این آرزوی خویش از راه گناه وارد شد آن هم گناهی که در تاریخ بشر بی نظیر است یعنی قتل حضرت ابا عبدالله الحسین عمر سعد با این عمل شرم‌آور و وحشتناک که جهان انسانیت را داغدار می کند و از راه گناه وارد شد سرانجام به آرزوی دل نرسید در پایان به دست مأمورین انقلابی مختار واصل جهنم گردید و این شاهد کلام حضرت ابا عبدالله الحسین است امید است همه شنوندگان جوانان اهل مجلس این فرمایش حضرت امیر المؤمنین حضرت ابا عبدالله الحسین را تا پایان عمر به کار بندن و همیشه به خاطر بسپرن که می فرماید من حول امرا بمعصیت الله کان عفته لما یرجو و اسرع لما یحذر پس بناهن شاهدی کلام امام حسین در تاریخ کربلا عمر سعد به این عمل دست زدن و در روز عاشورا همه یاران حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام را شهید نمودن و از یاران امام حسین هیچ کسی باقی نمانده غیر از برادر ارشدش حضرت ابوالفضل العباس حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام در خیمه نشسته حضرت ابوالفضل العباس بین خیمه‌ها گردش کرد گذرش بر خیمه افتاد دوستان که اون خیمه خم بود دید اطفال کوچک سینه را برهنه کرده چون نظرش به حضرت عباس افتاد صدای الاتش الاتش از اطفالها بلند شد حضرت عباس از اونجا به اجازه ابا عبدالله برای آب روانه شط فرات شد خلاصه خدمتش را عرض میکنم امید است که انشاءالله علمای گرام همه ما شما را به فیض برساند و مستفید نماید خلاصه حضرت ابوالفضل العباس آمد در میان آب فرات مشکشه و پر از آب کرد از رای نخلستان روانه خیام گردید اما عمر سعد دستور داد که راه را بر ابوالفضل بگیرید از چهار طرف حضرت ابوالفضل تیرباران کردند اما حضرت ابوالفضل به سوی خیام حرکت میکرد ظالمی دست راستش را از بدن جدا کرد ظالمی دیگر دست چپ ابوالفضل العباس را از بدن جدا کرد دوستان اون لشکری عمر سعد در اون دوران که این قضیه را انجام داده اونها کر خونده خبر نداره که در دنیا جوانان نیرومند شیعه نمیگذارد بیرق ابوالفضل العباس روی زمین بیفتد و شهاد همیشه بیرق ابوالفضل العباس را به دوش استوار میکند در عالم معنا صدا میکند ابوالفضل ظاهرا اگر بیرق روی زمین افتاده ما کسانی هستیم که بیرق را
روی دوش استوار میکنیم، بناهن تا اینی که میگه تیر آمد ببش که آب حضرت عباس خورد، عباس تن به مرگ داد. اینجا این زبان میگه ملعونی آمد عباس شجاعتت کجا شد؟ گفت ملعون ما دست در بدن نداریم. اون ملعون گفت من دست در بدن دارم. چنان عمودی به فرق ابوالفضل العباس که از پشت زین به زمین افتاد، صدا را به یا اخا ادرکنی بلند نمود. این صدا به گوش ابا عبدالله الحسین رسید. اینجا راوی حضرت زینب سلام الله علیها میگه وقتی که صدا به گوش حسین رسید دیدم رنگ از چهره حسین پرید. گفتم برادر خدا خیر کند. گفت صدای لاله عباس به گوشم نیاید. اینجاست که حضرت ابا عبدالله روانه میدان شد. آمد در جای اسید، دید که دست بریده عباس افتاده، دست عباس را گرفت چون جان در بغل گرفت و حرکت کرد. آمد بالین برادر رسید، دید تیر به چشم عباس خورده. دوستان اینجا عباس صدای پای حسین را شنید، صدا نمود برادر جان همین تیر را از چشمم بیرون کو، چشمم را خون گرفته تا یک دفعه صورت نیکویت را ببینم. مگه حضرت خون را با اشکه های جاری خون از چشمان عباس پاک نمود. عباس گفت برادر ما خیلی آرزو داشتم در دم جان دادن دسته های همایل گردنت باشه، اما چی کنم دست ندارم. حسین اشکه های چشمش جاری شد، گردن ابوالفضل العباس را بغل نمود. گفت برادر جان عباس همیشه مرا مولا و آقا می گفتی، امروز چی شد که مرا برادر گفته صدا نمودی؟ میگه عباس گفت برادر چون ما پسری ام البنینم، اما تو پسری زهرایی، ما ایلیا قد نمیدانستم که ما خود را برادر حسین بدانم، اما از پشت دین به زمین افتادم، اما سرم روی دامن زهرا بود، فهمیدم که من برادر حسینم. اینجا حضرت نتوانست ابوالفضل را به سوی خیام بر بدارد، اما تنها چی کار کرد؟ فقط علم ابوالفضل را گرفت به سوی خیمه آمد. همین که در خیمه رسید این زمان میگه وارد خیمه ابوالفضل شد. وقتی که وارد خیمه ابوالفضل شد میگه حضرت ابا عبدالله الحسین ستون خیمه را از جایش کرد. میگه حضرت زینب صدا کرد برادر خدا خیر کنه. گفت دیگر این خیمه صاحب نداره. صدای ناله یا عباس از اهل حرم بلند شد. حضرت ابا عبدالله الحسین اونجا با خواهرش زینب و تمام اهل حرم برای حضرت ابوالفضل العباس ناله نمودن. الا لعنت الله علی قوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ای منقلبون. از همه تان اظهار تشکر نموده. خدا یار و مددگارتون. صلوات بر محمد.